من به تحت نظر تو، زیر پر تو، مادر همه سینه زنا، مادر تو. روزی سالمو میگیرم از دختر تو، شکر خدا هستم آقا، نوکر تو. زندگی من فدای تو، عالم زیر لوای تو. بهترین سفر زندگیم بوده سفر کربلای تو. سر زهراست امام حسین، پرچمش بالاست امام حسین. داداش عباس امام حسین.